اصفهان روزگاری یکی از مهدهای تئاتر در ایران بوده با نامهای خاطر انگیزی مثل رضا ارحام صدر و نصرت الله وحدت. خیلی از پیشگامان دیگه هم بودن. اونا خنده رو به لبهای بسیاری آوردن. خنده در تاریکی رو ببینید. سلام، حسن سارچو هستم. خوش اومدید به برنامه این هفته آپارات. اصفهان مهد هنرهای زیادی هست، اما اصفهانی‌ها به یه چیز دیگه هم شهرن: حاضر جوابی، نکته سنجی و شیرین سخنی. شاید همین خصیصه باعث شده که روزگاری نمایش و نمایشگری در این شهر رونق بسیار داشته باشه. اصفهان پیشینه یه تئاتری و نمایشی داره که در عین غنی بودن داستان شبیه سرنوشت تئاتر در خیلی جاهای دیگه ایران هست، با این تفاوت که اصفهان هنرمندانی مثل نصرت الله وحدت، رضا ارحام صدر و جهانگیر فروهر رو هم پرورش داده. چهرهایی به نام درسه بازیگری و فیلمسازی که پس از انقلاب هر کدومشون سرنوشتی متفاوت پیدا کردن. این هفته با فیلم خنده در تاریکی نگاهی میندازیم به تاریخ تئاتر اصفهان. این فیلم ساخته مژگان خالقی هست. خانم خالقی تحصیل کرده تئاتر، مدرس دانشگاه و فیلمسازه و در عرصه بازیگری و نویسندگی و کارگردانی در تئاتر و سینما هم کارنامه فعال و پربار داره. برای صحبت در مورد این فیلم هم از دو میهمان دعوت کردیم که از راه دور همراه ما باشن. سرور رجایی، بازیگر پیشکسوت تئاتر، سینما و تلویزیون از لیدز، و فرید اسماعیل پور، پژوهشگر سینمایی و مستندساز از پاریس. خوش آمد میگم به هر دوی شما. خب، به اتفاق شما و بینندگان فیلم رو ببینیم، بعد دربارش مفصل حرف میزنیم. خنده در تاریکی رو ببینید. تلفنی ما رو خواستن که چرا نمیری کار کنیم. گفتم آخه ببینید بعد انقلاب کم رو اذیت کردن فلان. گفت آقای وحدت، هر انقلابی تر خوش به هم میسوزن، ناراحت نباشه، الان به فکر دوستانتون باشین که اونجا بیکارن، میخوان کار بکنن. گفتم من حرفتون رو قبول میکنم، میرم کار میکنم، ولی با نمایشنامه که آقایون میخوان از اداره تئاتر به من بدن به درد من نمیخوره. من اگه رول امام حسین هم بازی کنم بیام رو صحنه، مردم میخندن. رفتم جلو صحنه، گفتم این کار رو ما انجام میدیم به خاطر اینکه شما واقعا خوشحال از در سالن بره بیرون، ولی از پشت میان یه ایرادایی میگیرن و اعصاب ما رو خراب میکنن و هنرمندم با اعصاب خراب نمیتونه نقش خودش رو اجرا کنه. اینی که جلوی همه تون کف صحنه رو ببوسم برای ابد خداحافظی میکنم، میرم اومدم خونه. نیزمن جعفر کازرونی یکی از سرمایه‌داران به نام اصفهان بود. ایشون ما رو دید و تئاتر ما رو در تئاتر علم دیده بود. گفت آقای وحدت چقدر خندیدیم، چقدر جالب بود، چقدر خوب بود، و من میتونم یه مژده به شما بدم. گفتم بفرمایید. گفت این زمینه میبینی 1000 متر کنار چهارباغ، این مال خودتون، پولم نمیخوام، مال خودتون. اینقدر خوشحال شده بود از کار ما. از جمله هنرپیشگانی که به تماشاخانه سپاهان پیوستند میتوان از محمد میرزا رفیعی، جهانگیر فروهر، رضا ارحام صدر، نصرت الله وحدت، مهدی ممیزان، کلارا استپانیان و جوانپوش نمایش های تئاتر سپاهان علی اتراک نام برد. اونجا یه باشگاه بیلیارد بود، جلوی در باشگاه نوشته شده هنرپیشه استخدام می شود. دیدیم که مرحوم ناصر فرهمند اون وسط وایستاده و یک عده زیادی هم تقریبا 20 نفری هم مثل کلاس بود نشستن و ناصر فرهمند داره صحبت میکنه. ما تا من و ارحام رو دید گفت شما اینجا چیکار دارید؟ گفتی اومدیم آرتیست بشیم. اولین تئاترمون خلیفه یک روزه رو اونجا گذاشتیم.
که من رول خلیفه هارون الرشید بازی میکردم و مرحوم فرهمن رول حسن قناد و آقای وحدت رول مسرور و ماشاءالله از ولات خوبی داشت و لباس قرمز بهش میامد، این برنامه خیلی موفق شد. شنیدیم که در کرمان هنرمندی هست به نام علی محمد رجایی که 3 دختر دارد و با 3 دخترش یه سالن سینما رو در کرمان اجاره کرده، روزا فیلم میده، آخر شب هم یه سئانس تئاتر میده، خودش هم نقش کمدی چراغعلیا بازی میکنه. فروغ، سرور و ژاله رجایی 3 دختر علی محمد رجایی بودند که کار خود را از تئاتر کرمان زیر نظر پدر شروع کرده و نام و شهرتشان به اصفهان رسیده بود. علی صدری که از کمبود بازیگر زن در تئاتر سپاهان رنج می برد، شبانه به کرمان می رود و او و خانوادهش را به اصفهان می آورد. حالا تئاتر سپاهان علاوه بر بی‌نیاز شدن از بازیگر زن، صاحب یک کارگردان، بازیگر و طراح صحنه حرفه‌ای می شود. علی محمد رجایی. اصفهان روزگاری یکی از مهدهای تئاتر در ایران بوده با نام‌های خاطره‌انگیزی مثل رضا ارهام صدر و نصرت الله وحدت. خیلی از پیشگامان دیگه هم بودن. اونا خنده رو به لب‌های بسیاری آوردن. وحدت که زنده یاد از همون برنامه اول با ما همکاری داشت، مثل برادر بزرگ خودمون می‌دونستیمش. رولای اصلی رو همیشه عهده‌دار بود، یعنی تجربه کامل پیدا کرده بود و دیگه کار تئاتر رو با پوست و گوشت و استخوان حس میکرد. آخرین یه برنامه‌ام داشت به نام جاده زرین سمرقند بود. دیگه وحدت تهران موندنی شد، بعدم رفت به سینما دیگه. خنده در تاریکی رو دیدیم، ساخته مشکان خالقی، یه مستند پژوهشی جذاب و شسته رفته درباره تئاتر اصفهان. سرور رجایی بازیگر پیشکسوت تئاتر سینما و تلویزیون که سالهای سال روی صحنه نمایش در اصفهان بوده و فرید اسماعیل پور پژوهشگر سینمایی و مستندساز از پاریس میهمان ما هستند. از راه دور خوش آمدید دوباره میگم به هر دوی شما. خانم رجایی، میدونم که شما قصه ها دارید از روی صحنه در تئاتر اصفهان، اما پیش از اون اجازه بدید از آقای اسماعیل پور بپرسیم که اهمیت و ارزش این مستند پژوهشی که دیدیم در چه است؟ اهمیت فیلم در سندیت و شهادت فیلم درباره یک دوره تاریخی و مهم از هنر نمایش اصفهان و ایران که بنا به دلایل واقعا غیر قابل دفاع و ظالمانه سلیقه‌ای و سیاسی برای سالها از عرصه عمومی ایران حذف شده. به نظر من نقطه قوت این مستند مشخصا در امر پژوهش نهفته است که دارای یک پژوهش خیلی جامع هست. فیلم این مستند از لحاظ مونتاژ و ایجاد یک ریتم جذاب و قابل قبول و مناسب جایگاه مناسبی رو داره، جایگاه بالایی رو داره و شما در تمام طول فیلم به عنوان مخاطب ابدا خسته نمیشید و با دقت فیلم رو دنبال میکنید که این یکی از شاخصهای مؤثر و مثبت دیگه این فیلم میتونه باشه. خانم رجایی، در این فیلم اشاره میشه به نقش و اهمیت پدر شما و همطور خانواده شما در پیشبرد تئاتر در اصفهان. فیلم حتما برای شما هم خاطراتی رو زنده کرده. به نظرتون فیلم چطور فیلمیه؟ خوب بود.
کلن مجموعاً روحم خوب بود. دیده های من با دیده این آقایون متفاوت بود، چون من با اینا زندگی کردم. روزی که از کرمان وارد اصفهان شدیم، مستقیم رفتیم، ما رو بردن منزل آقای صدری با آقای ارهان. هممون تقریبا توی یه خونه بود زندگی میکنیم. برای مدت 2 سال هم خونه بودیم، هم سفره بودیم، اینجوری. البته در فیلم خواهر شما هم به روشنی توضیحاتی رو درباره نوع مشارکت ها و همکاری ها و همطور اختلافاتی که به وجود اومد مطرح میکنه. حالا بذارید برگردیم به زمان عقبتر، به پیش از اصفهان و کرمان. تو اونجایی که من دیدم این طرف و اون طرف و خوندم، پدر شما از پیشروان تئاتر بوده و فعالیت میکرده در این زمینه. چطور شد که پدر تصمیم گرفت که هر سه تا دخترش رو وارد عرصه نمایش کنه؟ تا اونجایی که من به خاطرم میاد، بابای ما عاشق تئاتر بود، یعنی عاشق دیوانه تئاتر. تمام پستای اداره که داشت هم کار میکردن و هم فراغتشون رو با تئاتر و این چیزا میگذرن. اون موقع هم که زن و اینا نمیتونن بیان رو صحنه خودنمایی بکنن، اصلا مثلا صحنه چی هست، کجا هست، تئاتر چی هست. در نتیجه بابا از وجود دختراشون استفاده کردن که ایکاش نمیکرد. پدرم به خاطر علاقه وافری که به هنر و تئاتر داشت، هم خودشو ناکام کرد هم خانوادش. چرا اینو میگید خانم رجعی؟ شما که خودتون از پیشروان تئاتر هستید و راه رو برای ورود بسیار از زنان به تئاتر باز کردید. خب شما میدونید ما چقدر صدمه خوردیم، چقدر از نظر عاطفی لطمه خوردیم تا این راه رو باز کردیم. بعد چی آیدمون شد؟ هنوز تا دم مرگشم بابام تو خونه اجاره‌ای بودیم. فقط افتخارم به اینه که با نام نیک پدرم زنده یاد رجایی، علی محمد رجایی، با نام نیک از این دنیا رفت. بچه‌هاش پاک دامن از این صحنه تئاتر بیرون اومدن. خود شما از چند سالگی روی صحنه رفتید؟ 5 سالم بود، 6 سالم بود در اهواز. بابام یه روز اومدن خونه، گفتن بابا جان برو کاراتو بکن، لباساتو عوض کن، میخوام ببرم یه پارک بستنی بکنیم. ما رو بردن و دیدم پارک و اینا خبری نیست، یه سالونیه، یه جای در بسته است اینا. گفتم اینجا که پارک نیست که. گفت حالا پارک هم میریم. بعد یه لباس سفید چیندار بابام آورد، گفت بابا جان اینو دوست داری؟ گفتم آقای خیلی قشنگه، البته دوست دارم. گفت میخوای بپوشی؟ گفتم آره، این مال منه. گفت آره مال تو. لباس پوشیدنم کرد و گفت همینجا میشینی، از اینجا تکون نمیخوری. هر وقت من به کارت داشتم خودم میام صدات میکنم. گفتم باش. بعد خیلی تقریبا 1 ساعت اینجور 2 ساعت طول کشید، من خسته خوابالو رفتم یه گوشه ساکت و خلوت پیدا کردم و همینجور که نشسته بودم خوابم برد. یه وقت دیدم یکی داد میزنه، پدر سگ.
اینجا چی کار میکنی؟ من هولیکه خواب پریدم هاج و واز که من گفتم من کار بدی نکردم. گفت برنسو برنسو. بعدم به من بابا گفت میری اونجا بعد دستتو اینجوری اینجوری تکون میدی همین اینجوری. من با چشم گریون رفتی رو صحنه دستام هم اینجوری اینجوری کردم و عشق من چشام میومد. خلاص تا بعد گفت برو بیرون برو برو. این اولین ورود من به صحنه بود. اشاره کردید به برخوردهایی که با شما میشد در اصفهان. فضای اجتماعی اون موقع چطوری بود برای شما؟ وقتی میخواستیم بیایم از خونه بیرون اول نمیدونستیم که چه خبره. همینجور معمولی میمدیم بریم دیدیم یکی دو تا از این همسایه ها وایسادن دم در با چادر و روهاشون هم گرفته بودن و پیچ پیچ با هم دیگه حرف میزدن. خب ما گذرا میرفتیم کار نداشتیم. روز دوم و سوم دیدیم ایوا دوتا شدم چهار تا پنج تا تمامی همسایه ها ردیف و ایستادن در خونه ها و ما رو با انگشت نشون میدادن و میگفتن اینا همینان که رو سیم میرقصن. صحنه رو نمیدونم میگفتن سیم رو سیم میرقصن. ما خجالت زده بیشتر البته خواهر بزرگم. بعد خلاصه با یه خجالت و سرفکندگی از جلوی اینا رد می شدیم. پسر ما خیلی بد بیرا می گفتن. می شنیدیم می گفتن یه کافر اومده تو اصفهان. دختراش هم برمی داره می بره رو سیم جلو این همه آدم مردا. نشون مردا می ده. اینجوری می گفتن. که ما سعی میکردیم مثلا بیرون نریم یعنی نمیرفتیم. قشری ها اذیت میکردن، حرف بد میزدن، نفرین میکردن، حتی فوش میدادن. یه چند سالی ما با اینا دست و پنجه نرم میکردیم، مثلا جرأت نداشتیم پامون از خونه بیرون بذاریم. یه واقعا هر آن ممکن بود صدمه بهمون بزنن. اینه که خیلی اذیت شدیم، خیلی اذیت شدیم تا یواش یواش مردم عادت کردن به پاک بودن این تئاتر و نجابت این تئاتر. بود که دوست داشتن دیگه این آخری ها دیگه. بله. شما از همون اوایل کارتون در اصفهان با کسانی مثل نصرت الله وحدت که بعدها همسر خواهرتون شد و همینطور رضا ارحم صدر همکاری داشتید، از نوع این همکاری ها بگید برامون. وحدت که زنده یاد از همون برنامه اول با ما همکاری داشت. دلباخته خواهر من بود، بابا رضایت نمیدادن، دوست نداشت از این دختراش خانه بخت بره. دیگه چند سال طول کشید. وحدت ها همون موقع هم که هنوز حرف ازدواج هم نبود مثل برادر بزرگ خودمون میدونستیمش. رولای اصلی رو همیشه عهده‌دار بود، یعنی تجربه کامل پیدا کرده بود و دیگه کار تئاتر رو با پوست و گوشت و استخوان حس میکرد. اینجوری خوب بود. آخرین یه برنامه هم داشت که واقعا همش کمدی بود به نام جاده زرین سمرقند بود. اسم خودش هم حسن قناد بود. بعد اون برنامه رو اومدن دیدن از چند نفر از تهران و به اصرار بردن تهران که اینو اجرا بکنن. اجرا شد دیگه وحدت تهران موندنی شد. بعدم رفت به سینما دیگه. تلاش میگم به من میگفت بیا کار فیلم بکنینا. میگفتم نه. بعضی وقتها دیگه به اصرار اون یکی دو تا سه تا باش همکاری کردم. ولی حرفه من حرفه تئاتر بود. تا
در اصفهان خانم رجایی ما بازیگران، نویسندگان و کارگردانهای زیادی داشتیم که فعال بودن، ولی بیشتر از همه نصرت الله وحدت و رضا ارحم صدر شناخته شدن. فکر میکنید دلیلش چی بود؟ چون نقشای کمدی بازی میکردن محبوب شدن دیگه، آوازشون شهرت دنیا شد و البته بیشتر ارحم، نه وحدت. وحدت تو سینما مشهور شد، ارحم در اصفهان همین از نظر کمدی بازی کردن و لطیفه گفتناش و این چیزا، انتقاد کردناش و اینا محبوب شد. بدیهه ساز فوق‌العاده‌ای بود، منکر نمیشه شد، خیلی خیلی تسلط داشت. البته صحنه را از همه میگرفت، اینم بود. اگه یکی یه دقیقه حرف میزد، اون پنج دقیقه حرف میزد، که بعد هم ممنون صحنه شدن و تموم شد دیگه کار تئاتر و سینما. خیلی ممنونم از شما آقای اسماعیل پور. اجازه بدید از شما بپرسیم، در عرصه سینما هم نقش و تأثیر کسانی مثل نصرت الله وحدت و رضا ارحم صدر چی میتونسته باشه؟ جایگاه و تأثیر مرحوم ارحم صدر و مرحوم نصرت الله وحدت در سینمای قبل از انقلاب ایران و مشخصا سینمای اون چیزی که میتونیم بهش بگیم سینمای کمدی به شکلی، به نوعی تأثیریه که از دو منظر قابل بررسیه. منظر اول، چشم داشت سینما به موفقیت این دو بازیگر به نام صحنه‌های اصفهان و تأثیر مثبتشون و اصطلاحاً فروششون و محبوبیتشون نزد مخاطبان بوده، مخاطبانی که اکثر طبقات جامعه بودن. بنابراین این چشم داشتی بوده که سینما داشته، چشم داشتی که فقط مخصوص سینما ایران نیست، در سینمای فرانسه یا ایتالیا در دوره‌های سینما پی بازیگران تئاترهای مردمی رفته. منظر دوم به نظر من نکته جالب تری هست، قدرت و قوت بداهه پردازی بازیگرای مکتب اصفهان و مشخصا آقای وحدت و آقای ارحم صدر که میتونسته ضعف‌های دیگری رو در صحنه فیلمبرداری بپوشونه، ضعف‌های کارگردانی، ضعف‌های متن و ضعفی در فیلمنامه وجود داشته. فکر می‌کنم از این منظر هم قابل توجهه. البته نباید فراموش کنیم که آقای وحدت حضور خیلی پررنگتری در سینما داشت برخلاف آقای ارحم صدر که حضور محدودتری داشتن، و آقای وحدت خودشون تبدیل شدن به کارگردان و تهیه کننده. ولی واقعیتش اینه که حضور اونها بیشتر از همون منظر چشم داشت به تداوم موفقیتشون روی صحنه تو سینما ایران معنا داشت، و مخصوصا درباره آقای وحدت، ایشون یکی از تیپ‌های معروف و ماندگار همون نوع سینما رو قبل انقلاب خلق کردن که مخاطب بهش عادت کرده بودن و برای دوره در سینما ایران کار میکرد و مخاطب زیادی به سینما ایران آورد. خب خیلی ممنون و متشکرم از شما خانم رجایی و آقای اسماعیل پور. فرصت بیشتری برای ادامه برنامه نیست، از طریق راهی که همینجا داره زیر نویس میشه شما برامون نقد و نظرتون رو بنویسید. تا هفته آینده و یه برنامه دیگه، به اتفاق میهمانان برنامه، بدرود و پاینده باشید.